درود دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدم شهر زیبای یزد، بزرگترین شهر خشتی جهان. یه دلیلی داشت که اومدم اینجا رو ببینم. میخوام یکی از شاهکارهای مهندسین ایران باستان رو بهتون نشون بدم. توی این ویدیو میخوام با هم دیگه بریم دو تا از قنات‌های یزد، استان یزد، یکیش که توی خود شهر یزده و یکیش هم توی مهریز 45 کیلومتری یزد. این دوتا رو بریم با هم دیگه ببینیم چه کردن ایرانیان باستان. قرار بود اول بریم قنات زارچ و حسن آباد رو ببینیم، دیگه برنامه عوض شد. البته رفتم اونا رو گرفتم، ولی اومدم اول ویدیو قنات اردکان رو بهتون نشون بدم، چون هم یه جای بکرتر بود و هم کسایی که اینجا هستن خودشون مغنی یا همون حفار قنات بودن. مهدی هم که با هم اومده، دوست یزدی ما، آقا مهدی گل، که چند روز زحمت دادیم بهش. گنجینه قنات اردکان، خدمت آقای قانعی. سلام، خیلی خوش اومدی. از مغنی‌های قدیمی و که نسل در نسل کارشون حفاری قنات بوده. اولا خیلی خوش اومدی. اینجا گنجینه قنات اردکان که از سال 96 مجوز اون مجموعه داری و گردشگری قنات رو توسط میراث ما گرفتم و تونستم فضایی رو ایجاد کنم که برای بازدید گردشگران داخلی به خارجی باشه. قنات هم در اصل اون راه آبی یا کانالی بوده که در دل زمین حفاری میکردن تا دسترسی پیدا کنند به اون شبکه‌ها و سفره‌های آب زمینی که نهایتاً توسط همون کانال‌ها آب رو هدایتش میکردن برای مقاصد مورد نظرشون. خب آقای غلامرضا هاتفی یکی از مغنی‌های قنات که هنوز هم کارشون همینه و الان لباس مغنی‌ها رو پوشیدن که حالا خودشون توضیح میدن دلیلش چی بوده که این لباس سفید و اون کلاه نمدی سفید اینا که کلاه گلی شده، حالا سفیده نمدی نیست، همین پنبه. پنبه. چرا حالا سفیده؟ قدیم اگر که مثلا قنات که میرفتم اول وارد قنات میشدم باید حتما پاک باشم. دوم وقتی که پایین رفتن قنات خدا نکرده اگر مشکلی پیش میمد که دیگه خراب میشد که استرابه مقنی آقا ریزش میکرد در بیارن. این لباس سفید معنیه لباس آخرت و این لباس هم لباس پاک باشه، مقنی پاک باشه به داخل قنات. کلاهشون هم که پنبه‌ایه، یه جوری محافظ بوده، مثلا کلاه ایمنی الان که اگه سنگریزه چیزی از بالا افتاد خاکی مریضه مثلا رو سر ریخته نشه، این کلاه برای محافظ بوده. مثل که امروز ما توی خونامون امتیاز آب، کانتور آب داشتیم، زمان گذشتم هر خونه‌ای برای خودش که امتیاز آب داشته. اونم چیزی نبوده جز پایاب و خونه‌هاشون هم که همجوار قنات احداث میکردن تا دسترسی بهتر به این آب قنات داشته باشن. پایاب هم یا به اصطلاح ما اردکانیا مقنیا بهش میگیم پاکنه، جایی که توسط اون پلای خیلی نرم میرفته قرار میگرفته روی اون مسیر اصلی قنات. این قنات هم که زیر این بافت تاریخی محله تیران عبور کرده به نام قنات بهاءالدین آباد بوده که موقوفنامه 840 ساله داره. خب از اینجا جایی بوده که تنوری آب بوده، آب میرفته ذخیره میشده، آقا هم بار بوده خوردن آب شیری. اینجا جاییه که شیر آب بوده، آب برمیداشتن. اینجا شیر آب بوده که آب برمیداشتن، آب هم بار بوده دیگه، اینجا بسته بوده. بله اینجا بسته بوده، حالا بازش کردن به طرف بالا. اینجا هم که یه لوله بوده که آب دیگه میرفته. شیر آبی طرف استفاده بکردن. راه آب میمده تا اون بالا هم که سفید میدن بادی پایین ترش آب بوده. آب از کجا می اومده؟ از این سوراخه. اینا پلی بوده که میمدن پایین آروریش بکردن، تمیز بکردن. اینجا رفتن بالا میمدن
اون بالام مال بادگیرا هست که از سطح زمین بالا هست که برای اینکه آب خنک کنه. 4 تا بادگیر داشته. عجیب چیزیه. یه عکس هم میذارم که در مورد مادرچاه و مظهر و کوره و میله‌چاه که به چه سبکیه که چطور کنده میشه. اول گمانه رو میزدن که بعد اگه آب خوب بود این میشده مادرچاه و بعد از مظهر میکندن میرفتن سمت مادرچاه و میله‌چاه ها رو میزدن و که از اینجا خاک میبردن بالا اون حفاری که داشتن انجام میدادن و هم برای اکسیژن که برسه به اون حفار یا مغنی که پایین بوده. قرار شد بریم یه قنات بیرون از شهر، بریم یه سر داخل قنات ببینیم چطوره. مادرچاه این قنات کنار اون کوه و اینا رو هم که می‌بینید میله‌چاه ها هست که میاد از اینجا رد میشه. حالا تصویر هوایی هم میگیریم بهتون نشون میدم. بریم این پایین. مواظب خود باشی علی آقا. دست بگیرین یا کنار دیوار ببین. مواظب خود باشی. کفشار هم در آوردیم و پاچه‌ها هم دادیم بالا. بریم در دل قنات ببینیم چه خبر. بیا چه نشون بدم. جای کنارا رو ببینید اینجا نوکت چقدر قشنگه. چقدر تراز اینجا رو کندن رفتن پایین. واقعا خسته نباشید. باید بهشون گفت آیه غلامرضا خان حاطفی تا دیروز هم توی قنات بودن. بله. امروز استراحت هم فکر کنم. جمعه استراحتیه. قنات دشت هریشت. آبش هم دیگه خیلی کم شده. خیلی آخرین دیگه. تا کجا بوده قبلا آب؟ الان مشخصه فکر کنم تا اینجا بوده. بوده. دو سه روزه که بوی گل نیومد، صدای چهچه بلبل نیومد، بری در باغ بونه گل بپرسی چرا بلبل به سیر گل نیومد. درخت سبزم و من در بیابون، نه او خوردن نه غیر از او بارون. اگر 100 سالگی بارون نباره، هنوز سبزم نشینم در بیابون. این اون جای چراغا یا پیسوز و بله اینا جای چراغ کاربیته. چراغ کاربیت که سنگ کاربیت استفاده میکنه. خب اینم که نه حلقه چایگه میل چایشه. گل بکشیم. از اینجا هم که گل میکشتم بالا. مهدی نظرت چیه در مورد قنات ها الان؟ تا حالا اومده بودی؟ نه نیومده بودم ولی کلا ما فکر میکنیم قدیمی ها از ما عقب‌تر بودن، در صورتی که برعکسه. خیلی از چیزا از ما خیلی جلوتر بودن بدون حالا اینترنت یا خیلی چیزای دیگه. ببینی خیلی از ما پیشرفته تر بودن. اصلا یه شما شیب رو ببین چطور محاسبه کردن از 4-5 کیلومتر بالاتر تا بیان این آب انتقال بدن پایین. این قسمت هم دوستان عزیز قسمتیه که ادوات کندوکاو قنات رو داریم نگهداری میکنیم که این هر کدومی از این ابزاراتی که تین دیوار بند شده قسمتی از قنات مورد استفاده قرار میگرفته و باش اون کندوکاو رو انجام میدادن. و این چراغایی که این سینه بند شده اینا چراغای کارپیتیه که کار روشنایی رو توی قنات انجام میداده. البته در زمان گذشته قبل از این چراغ کارپیت این چراغای پیسوزی بوده که توی قنات روشن میکردن که با دنبه ایوونی که آب میکردن و اون فتیله پنبه‌ای که داشته کار روشنایی انجام میداده. حالا غیر از اینکه کار روشنایی توی قنات انجام میداده، کار شیب بندی، تراسکشی، جهت نمایی هم توی قنات انجام میداده. وظیفه میراب نشستن مظهر قنات، جایی که آب پدیدار میشده بوده
و میمده با این ساعت آبی که حالا توی اردکان ما بهش میگن تشت آب یا بعضی جا بهش میگن سبوی آب، که هر کاسه ای که پر آب میشده 7 دقیقه و نیم زمان میبرده. البته جاهای مختلف ایران مبناش بر 13 و نیم 17 و نیم تا 27 دقیقه و نیم هم دارم که ظروفش بزرگتر بوده. وسط این کاسه مثل که دریچه داره و این کاسه سفالی که پر آب بوده این میراب هر دفعه این رو میذاشته این وسط، آبی که از این وسط داره مجیشه میاد بالا، پر که میشده 7 دقیقه و نیم طول میکشیده. کاسه رو خالی میکرده، یکی سنگنش هم منداخته. البته اینم اصلش اینه، سنگنش رو منداخته میگفته 1 کاسه 2 کاسه 3 کاسه 4 کاسه. شما مثلا 40 تومن هزینه کرده بودی توی قنات، در 24 ساعت روز 40 دقیقه آب داشتی. این 40 دقیقه رو اینجا جمع میکرده. در 12 روز که مدار چرخش آب بوده میشه 480 دقیقه در 12 روز این آب رو جمع میکرده. شما آب رو میبردی 480 دقیقه است که تمام میشده، دوباره آب تعلق میگرفته به نفر بعدی. اینجا هم یکی از آب انبارهای شهر اردکانه. اینم بادگیراش هست و که نشون دادم از پایین به چه شکل بود. خب ویدیو اینجا تموم شد. اردکان میریم سمت یزد و قنات زارچ رو میبینیم که خانم منتظر اونجا توضیحات رو میدن دیگه. خب اینم داخل قنات زارچ خانم منتظر. آسیاب وزیر متعلق به 700 سال پیش در دوره آل مظفر وقتی که شاه یحیی حاکم یزد بود، دقیقا همون دوره‌ای که حافظ هم حالا یا به شهر یزد سفر داشته یا تبعید شده. 2 تا نظریه وجود داره. شاه یحیی به وزیر خودش دستور میده که داخل حصار شهر یزد بیان و یک آسیاب ایجاد کنن، به خاطر اینکه اگر جنگی رخ داد یا شهر محاصره شد که دروازه های شهر بسته شد، اولا مردم از خطوط نیفتن، دوما یعنی ثانیاً بتونن مدت زمان بیشتری رو مقاومت کنن. خب دروازه ورودی آسیاب اینجا بوده و این مسیر پلکانی که ما داریم تا پایین بریم حالت رمپ بوده، سراشیبی بوده که حیوانات باربر راحت میتونن برن پایین و بعد از اون وقتی که آرد رو بار زدن راحت میتونن بیان بالا. قنات زارچ از 3 تا شاخه شور، ابراهیم خویدکی و شیرین تشکیل شده. شاخه شور آب شور نبوده، احتمالاً یکم املاح معدنیش بیشتر بوده، چون این آب هم به مصرف شرب میرسیده هم به مصرف کشاورزی، بنابراین آب شور نبوده. شاخه شور از فهرج سرچشمه میگرفته میومده توی مسیر شاخه ابراهیم خویدکی بهش ملحق میشده و با هم میومدن به سمت شهر یزد و بخشی از شهر یزد رو آبرسانی میکرد. ما الان اینجا هستیم. خب آسیاب وزیر. شاخه شیرین از یه منطقه دیگه سرچشمه میگیره و میاد تا اون هم برسه به آسیاب وزیر. شاخه شیرین توی عمق 38 متری سطح زمین شهره، یعنی اینا یک اختلاف ارتفاع 10 متر با هم دارن. وقتی که به این آسیاب میرسن به خاطر وجود تنوره آسیاب که حالا بعداً میبینه این اختلاف ارتفاع جبران میشه و با هم جوین میشن و میرن سمت زارچ. زارچ در قدیم یک روستا بوده که این آب به مصرف کشاورزی میرسیده اونجا. الان برای خودش شهر توی محله به نام سرچشم آب رو میومده، مظهر اونجا بوده و الان متاسفانه هنوز این آب به زارچ نمیرسه. ما الان فقط در شاخه شور آب داریم. شاخه ابراهیم خویدکی و شاخه شیرین خشک شده. در مورد خدمت قنوات متاسفانه در ایران ما مدرکی نداریم. قدیمی ترین مدرکی که وجود داره مربوط به دوره سارگون دوم هست، امپراتور آشور، که توی لشکرکشیش به سمت اورارتو که میشه ارمنستان امروزی و اینا، توی شمال غرب ایران یه جایی میرسه که یک یه شهری میرسه که بسیار سرسبزه ولی مثل شهر و دیار اونا نیست که رود روون داشته باشن. دنبال علت میگردن و اولین بار اونجا قنات رو میبینه
و توی یک کتیبه ثبت میکنه. با توجه به اون کتیبه ما امروز میتونیم بگیم که قنات ها در ایران بیش از 3000 سال قدمت دارن، ولی دقیقاً از کی شروع شده، کجا شروع شده، اولین ها کی بودن، متاسفانه مدرکی در دست نیست. چند کیلومتره قنات زارچ؟ با احتساب به هر سه شاخه با هم حدوداً 71 کیلومتر. تا اینجا بالای سر ما گلیم بود، از اینجا به بعد میشه آجر. خب ما داریم از دوره صحبت میکنیم. این آسیاب تا 65 سال پیش هنوز کار میکنه. از 700 سال پیش تا 65 سال پیش دوره که حداقل برای کبیر مرکزی ایران قوت غالب مردم نان بوده. هنوز هم میگه نونه که بند جونه. خب و برای آسیاب مهم بوده این نونی که داره سر سفره مردم میره پاک باشه، ناخالصی نداشته باشه. اگر خاکی چیزی از سقف یا از نورگیر بیفت، قاطی مال مردم نشه. برای همین از اینجا به بعد این سازه که میبینید همه آجرکاری هست، پشت این دیوار تنور قرار داره. تنور یک سازه استوانه‌ای شکله که وقتی که آب بهش میرسه میریزه پایین و چون دبی آب ورودی از مجرای آب خروجی خیلی بیشتره، یعنی آب بیشتری وارد میشه تا خارج بشه، آب تا یک ارتفاعی بالا میاد. خب بنابراین انرژی پتانسیل ذخیره شده توی این آب خیلی زیاد میشه و در نتیجه وقتی که باید از این پنتوشه باریک در انتهای تنور آب بیاد بیرون، قدرت و شدت زیادی داره و با اون قدرت توربینی که زیر این سنگ آسیاب بوده رو شروع می‌کنه به چرخوندن. از چرخش اون توربین سنگ رویین آسیاب میچرخیده. آرد حاصل از این عملیات اینجا جمع شده، بعد بسته بندی می‌شده و تحویل صاحب بار می‌دادن. این سنگ‌ها وقتی که روی هم دارن می‌لغزن استکاک داره بینشون و استکاک یک فرآیند گرماده هست. توی آسفالت‌ها و آسیاب‌های صنعتی به خاطر اینکه آب وجود نداره که مرتب گردش داشته باشه و سنگ‌ها رو خنک کنه، آردی که تولید میشه به خاطر حرارت سنگ یه سری از ویتامین ها و مواد مغذی خودش رو از دست میده. ولی توی آسیاب ها به خاطر وجود آب که مرتب داره این سنگ ها رو سرد میکنه، آردی که تولید میشه از لحاظ مغذی بودن غذاییت بیشتری داره. خب آقا اینجا چکمه هم از چکمه میپوشین. آقا مهدی یا خانم منتظر راهنمامون هستن که دارن توضیح میدن. بفرمایید. من توی آب راه نرفتم، نگاه کنه چقدر آب گلاله. اینم از قنات زارچ. خدایی ببینید چی کار کردن این گذشتگان. ببینید ما رسیدیم به پایاب. ما دو نوع دسترسی به آب داشتیم توی مناطق کلیدی، یکی پایاب ها بودن، یکی آب انبارها. یه چیزی ما توی یزد داریم میگیم شهر قنات و قنوت و قناعت. خب قناتی که الان داریم توش راه میریم، قناعت با صرفه‌جویی که دارن فرق میکنه. صرفه‌جویی اینه که مثلا شیر آبو به بند مسواک داره میزنه، واقعا این چیزایی که تلویزیون نشون میدن. ولی قناعت اینه که وقتی که داریم دست و صورتمون رو میشوریم یه سطح زیر دستمون باشه، اضافه آب دست و صورتمون بریزه تو اون سطح و از اون سطح برای آبیاری گلدونامون استفاده کنیم. کاری که توی آب انبارها انجام میشده. یک تنپوشه‌ای در انتهای پاشیر بوده که حالت هرزابی داشته. آب حاصل از سرریزه کوزه، نمیدونم شستن دست و صورت، وضو گرفتن، اینا که مرخته روی زمین دور رخته نمیشده، هرز نمیرفته،
از طریق این تنپوشه مرخته به قناتی که در زیرش قرار داشته. اینجا رو بهش میگن زورنا. وقتی که به هر دلیلی نما خواستن آب بره سمت آسیاب یا اینکه بیاد اون قد زیاد بوده که مرفته اون تنور رو خیلی دیگه پر میکرده، اینجور حالت بایپس داشته، آب رو منحرفش میکردن به این سمت، آسیاب رو دور مزده و مرخته اون چایی که اونجا. خب آقا، بعد از اون قنات زارچ اومدیم سمت آسیاب آبی کوشکنو که حالا اینجا نوشته یکی از عجایب و شاهکارهای مهندسی ایرانیان پیش از اسلام می باشد. اون کوچه کناریشه، بریم ببینیم چی داره اینجا. در عمق 22 متری زمین این قسمت برای اینکه حالا تو همون گرمای تابستون میومدن اینجا یه چند دقیقه می نشستن و خنک می شدن. و این تنوره این قنات که اون پایین هم آسیابش بوده خیلی بزرگتر از قنات زارچه. این جالبه چی کار کردن. زیر شهر یزد کلن فکر کنم همش از این تونلا باشه. خب این قسمت هم همونی است که توی قنات زارچ دیدیم، ولی اینجا حالا وسایلش هست، بهتر میشه متوجه شد که چجوری کار میکرده. این چرخ قدیمی آسیابه که میبینید به این شکل بوده، یه آب با فشار که میخورده بهش میچرخیده، اون پایین بوده اونجا که حالا یه جدید براش گذاشتن نمادین. اونم سنگای آسیابه که اون سنگا رو میچرخونده و از اون بالا هم که گندمی، جوی، ارزنی، حالا هرچی میخواستن میریختن داخلش و آسیاب میشده. از این قسمت هم میریخته این فضای این قسمت. اینجا هم که بعد توسط 4 پا بار میکردن و میرفتن بالا. اینجا هم که محل نگهداری 4 پا بوده، حالا تا زمانی که آسیاب تموم بشه اینجا نگه می‌داشتن 4 پا رو. با علم و دانش اون زمان هم زمین شناسی رو میدونستن، هم مهندسی آب رو میدونستن، نمیدونم هم هیدرولیک رو میدونستن، تونستن یه همچین سازهایی رو طراحی و اجرا کنن از چند هزار سال پیش که هنوز هم باقی مونده. و اکثر این شهرهایی که توی کویره است، اکثرش حالا همش بهتر بگم به خاطر این قنات ها بوده که به وجود اومده، چون آب هست و آب هم که مایه حیاته که اگه نباشه واقعا نمیشه زندگی کنی. به پیشنهاد مهدی اومدیم کافه باران، عجب جایه واقعا. این پشت سرم که میبینید شلوغه، خانه هنر هست. این طرف هم که بادگیرهای شهر یزد و اونم که منارهای مسجد جامع. پشت سرمون هم که زندان اسکندر که برگشتیم هتل بعد از یه چرخ کوچیکی زدیم توی بافت تاریخی. مهدی هم اومده زحمت کشیده، خانومش کشک بادمجون درست کرده، گفته بودم قبلا بهش گیاهخوارم دیگه، انداختیمش تو زحمت. کشک بادمجون، این هم سالاد شیرازی، این هم که سبزی و این چیزا هست. آقا دست در نکنه. اومدیم سمت مهریز، اومدیم خدمت آقای ابویی که توضیحاتی در مورد قنات اینجا و حالا کلا قناتایی که توی این منطقه است بهمون بدن. بفرمایید آقا. شهرستان مهریز در فاصله 30 کیلومتری استان یزد قرار گرفته در ضلع جنوبی و به باغشهر استان معروفه. دلیلش هم به خاطر وجود قنوات زیادیه که توی سطح شهرستان سرچشمه میگیره
و به دلیل اینکه مهریز در پایین دست رشته کوههای شیرکوه قرار گرفته و یه بستر آبی مناسب و یه سد زیرزمینی رو واسه شهرستان مهریز فراهم کرده و از این شهرستان حدوداً بالغ بر 350 تا 400 رشته قنات جریان داره که یه تعدادی از اونا همکنون هم به سمت یزد میره که معروفترین اونا قنات حسن آباد مشیره که ثبت جهانی هم هست. خب اون کوه سرخی که آقای ابویی توضیح دادن اونجا هست. این کوه سرخ مادرچاه توی دامنه اون کوه زده شده، قنات هم که دیگه کشیده شده میاد دیگه تا اینجا که حالا میتونیم اینجا بریم ببینیم. اینجا رو هم بهش پایاب میگن دیگه، درسته؟ اولین جاییه که دسترسی به آب قنات مقدوره و میزان دوی آبی که داره الان اینجا مشهوده. شما دیروز ما رفتیم قنات زارش آب اندازه 1 اینچ آب میومد. الان نگاه کنید اینجا ببینید چه آبی داره میاد. آقای ابویی میگه آبش هم فوق‌العاده است برای چایی، یعنی همه میان اینجا فقط برای چایی برمیدارن، دبه پر میکنن میرن. دوی آب بالایی که این قنات داره به خاطر اینه که این قنات از نوع قنات‌های گسلی حساب میشه. البته قابل ذکره که ما تو ایران 11 تا قنات داریم که ثبت جهانیه. قنات زارچ یکی از اوناست که توی استان یزده و قنات حسن آباد. کوهی که مشاهده کردین کوه سرخ شکل گسلی رو داره. پس نتیجه‌ای که میگیریم قنات حسن آباد از نوع قنات‌های گسلیه که خورده به رگ زمین و به اصطلاح مردمی میگن قنات خورده تو رگه و چیزی به نام خشک شدن در کارش نیست. قناتی هم که مشاهده میکنید 700 سال حکایتش همینه، به همین میزان آب و همین میزان دوی که هست نه کم میشه نه زیاد. خونک نه آره توی این کویر توی این گرما همچین آبی واقعا نعمته. خب اینجا مظهر قناته. این قنات به واسطه این که از مهریز استارتش زده میشه و به مقصدی که میرسه حسن آباد مشیر حدوداً 64 کیلومتر مسیر رو طی میکنه. حالا این موضوع رو در مد نظر داشته باشین که فاصله مهریز تا یزد یه فاصله 30 کیلومتریه. حالا به چه اتفاقی میفته که این مسیر 64 کیلومتری به وجود میاد؟ به دلیل اینه که این قنات توی خود مهریز و خود حسن آباد مسیرهای مثلا زیگزاگ مانندی رو طی میکنه، باغ‌ها و خونه‌های زیادی رو آبیاری میکنه درختاشونو و به مقصد میره. چیز جالبش که اینجا باز داره واقعا 2 تا مظهر داره. الان اومده از زیر زمین بیرون اینجا توی مهریز، باز اون جلوتر میره زیر زمین و حسن آباد میاد بیرون که یه کار عجیبی واقعا کردن. از این 11 تا قناتی که ثبت جهانی شده 2 تاش توی استان یزد که قنات زار شد دیروز رفتیم دیدیم، اینم که قنات حسن آباد هم اینم ثبت یونسکو شده. بقیه‌اش توی استان کرمان، خراسان رضوی، خراسان جنوبی، اصفهان و عراق است که ان شاءالله قسمت بشه از اونها هم حتما ویدیو میگیرم و بهتون نشون میدم. مکانی که الان هستیم منطقه غرب‌آلویز هست و عمده مادرچاه‌های قنات‌های مهریز توی این منطقه قرار داره، یعنی توی این دشت قرار داره. و یکی از چیزهایی که قنات‌ها آیتم‌های قنات هست و صحف‌واری قنات چاه گمانه هست که بر اساس اون مهندس قنات یا مقنی یک مکانی رو واسه حفر چاه انتخاب میکنه که اگر دبی آب لازم رو داشت اون مادرچاه، اون چاه گمانه تبدیل به مادرچاه میشه. حالا این مادرچاه آب قنات تحسوی منطقه خرمیز مهریز و باغ دولت آباد رو تأمین میکنه. عمقش چقدره؟ 27 متر. 27 متر از سطح زمین. اینو بزرگترش کردن، درسته؟ آقا این که بله به مرور زمان بزرگتر شده، ولی میبینین سطح
جوشش آب. چند سال پیش بود که شیراز سیلای خیلی چیزی اومد، کلا بارندگی ایران خوب بود. تا نصف از این پله ها آب بود تا اینجا انا پله هایی که می اومدیم اون بالا. آره یعنی حجم آب اینقدر اومده بود بالا. اینجا ولی این الان چون بارندگی رو نداشتیم، یعنی پایین ترین سطح آب اینه دیگه دیگه از این کمتر از این نمیشه. کمتر نمیشه. خب اینجا قنات حسن آباد دیگه باز میره زیر زمین و از همون حسن آباد میاد بیرون. قنات ها هم توی زمان هخامنشیان وقتی قلمرو ایران گسترش پیدا میکنه تا مصر هم میره و بعد از اون هم به بقیه کشورها، افغانستان، چین، اروپا و آمریکای شمالی و آمریکای جنوبی هم این علم گسترش پیدا میکنه و توی اون کشورها هم قنات رو اجرا میکنن. ولی منشأ اصلیش و کسایی که اختراع کردن، حالا بگم این کارو، ایرانیا بودن. خب امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. آقای ابویی هم امروز زحمت کشیدن اومدن همراهمون چند جا رفتیم و توضیحات هم که دادن، یه اطلاعات مختصری در مورد قنات ها هممون پیدا کردیم. امیدوارم که شما هم لذت برده باشید. منتظر ویدیوهای بعدی باشید. انشالله. از تمامی دوستان دعوت میکنم که تشریف بیارین مهریز، در خدمتتون باشیم. از شهر قلعه ها، قنات ها و باغشهر استان یزد دیدن کنید. ممنون. ارادتمند. تا ویدیو بعدی، فعلا.